سلام، بازم خوش آمدین. خلیل صدیقی هستم. این بار به شما در پروژه سیوم یک پروژه رسانی را در نظر گرفتیم. خب پروژه را اوپن میکنیم. البته کلیپ ها را دیلیت میکنیم. ما میخوایم که یک پروژه رسانی را بر شما کار کنیم. خبرنگار در حال خبر گفتن باشه و پشت سر نقش جهان در حرکت باشه، پایین 2 خطی از اخبار در حرکت باشه، یک لوگو در قسمت اسکرین باشه. اول باید از ما لوگو را انتخاب کنیم. لوگوی از زمین یا نقشه از جهان باشه به این شکل. خب ایره زوم میکنیم. البته نورمال 5 سکند است، ما ایره تا 10 سکند میسازیم به این شکل و رایت کلیک میکنیم اسکیل تو فریم سایز و ایره میریم از قسمت افکت کنترل موشن یونیفورم اسکیل آف ویت بیشتر میسازیم تا این اندازه و ما ایره انیمیشن میتیم. و میایم تایمر از قسمت 0 پوزیشن آن میکنیم تا به آخر ما ایره انیمیشن میتیم به این شکل تا آخر انیمیشن باید بگیره. بس پس ایره میاریم در حالت نورمال یک کمی در این قسمت اسکرین. بس خب وقتی ایره ما پلی میکنیم بک‌گراند انیمیشن داره و میایم بازم دبل کلیک کلیپ تصویری که در نظر گرفتیم رو اوپن میکنیم. شما فرض کنین که کلیپ البته در جریان خبر گفتن است و ایره هم رایت کلیک اسکیل تو فریم سایز و میایم توسط 2 افکت، یکی به نام کلر کی را انتخاب میکنیم. بالای کلیپ 2 استفاده میکنیم و توسط آی دراپر رنگ سبز پس میکنیم و قسمت ایج تینه هم یک قیمت میتیم تا این اندازه و فیدر هم میتیم. بس به این شکل بک‌گراند پس شد و تنها کلیپ ماند. خب میایم یک افکت دیگه هم استفاده میکنیم به نام ایکوالایز بالای کلیپ تا روشن‌تر شود. اگر بخواین که کم روشن‌تر باشه در افکت کنترل من ایکوالایزر کم میسازین تا اینی اندازه به این شکل. میریم در فایل نیو تایتل اضافه میکنیم. اول باید از تایتل بار اضافه شود و یک تایتل بار دیگه هم باید اضافه شود به رنگ سفید. اوکی ایره کلوز میکنیم. میریم از پروژکت ایده قسمت اد میکنیم به این شکل. باز میریم فایل، باز تایتل اضافه میکنیم. البته در این قسمت باز هم در مورد نیوز است. تایتل ما باید نوشته کنیم به این شکل و برنگ آبی آی دراپر کلر انتخاب میکنیم و در اینجا شما تایتل نوشته میکنیم. کنترل ای سایزش خرد میکنیم به این شکل. کنترل ای سی وی تا پیست کنیم. ایرام ما انیمیشنش انتخاب میکنیم. میگیم به شکل کرول لیفت از شروع تا ختم. باز از یک کپی پس پیست میکنیم در این قسمت. رنگ از ایره هم تغییر میتیم به رنگ سفید و ایره انتخاب میکنیم. بر از یام میگیم که کرول رایت اوکی و از این کرول رایت. البته وقتی میبینیم که در یک ویندو 2 تایتل 2 انیمیشن وقتی نگرفت شما یکش باید دیلیت کنین. پس بیاین این تایتل انیمیشن میتین میگین که لفت باشه
start end screen. این رو میگن close. این رو میارین اضافه میکنین در این قسمت. باز میایم new title. اوکی، تایتل میگیریم، این بار در نیست نوشته میکنیم با رنگ سفید. سایزش خرد میکنیم. باید بسیار دقت باشین در حرصه تایتل و این انیمیشن میتیم با رایت start end. اوکی، close. و این میاریم اضافه میکنیم بالای ترک پنجم به این شکل. وقتی ما این پلی میگیم تایتل در حرکت است به این شکل. اگر بخوایم که تایمرشان بیشتر باشه تایمرش میتونیم بیشتر بسازیم. پلی. خب موضوع دیگه ای که هست البته لوگو. ما باید لوگوی از تلویزیون در این قسمت استفاده کنیم. شما حتما لوگو رو در نظر گرفتین، یکی کدام لوگو چی لوگو است. مثلا ما میرم یک لوگوی از پینجی رو انتخاب میکنم و این لوگو را ما باید آخرین کلیپ ترک استفاده کنیم، ترک ششم. و لوگو را سایزش خرد میکنیم، میره موشن اسکیل داون. البته میایم پوزیشن به سمت بالا، سایزش دیگه هم خرد میکنیم، بازی رو میاریم به این سمت و یک کمی بالاتر به این شکل. البته این بود موضوعی از پروژه رسانه‌ای سیستم اخبار. خدا کنه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. پروژه بعدی بعد از یک وقفه